سلام، خوش اومدین به چنل من میخوام امروز راجع به یک چیزی که دست اول خودم باهاش تجربه دارم برای 4 سال و نیم صحبت کنم. من توی دانشگاه استنفورد که یکی از تاپ ترین پرایوت یونیورسیتی های آمریکا و یکی از مشهورترین دانشگاه جهان هست شغل دارم و کار میکنم که اسم شغل من هست Clinical Research Coordinator، یعنی برای تحقیق‌های کلینیکی کار میکنم روی سرطان. فارسیشو نمیدونم واقعا ترجمهش چی میشه. و یک چیزهای خیلی جالبی تو این چند سال من راجع به استنفورد، مردمش، آدمایی که اونجا هم کار میکنن، هم درس میخونن، هم استاد هستن دیدم که میخوام باهاتون به اشتراک بذارم چون خیلی جالبه در دید من. البته حالا نمیدونم برای شما هم جالب باشه یا نه، ولی چون خودم توی محیط بودم، برای کسایی که شاید دوست دارن بدونن اونجا چه شکلی ها یا اگه خودشون بدن چه شکلی بود، از دیدگاه من شاید براشون جالب باشه. دانشگاه استنفورد عشق ترین جای دنیاست. اول از همه من عاشق این دانشگاه هستم، عاشق این کمپس و این محیطش هستم. اگه تاریخچه‌ش رو بخوایم بدونیم، این دانشگاه رو یک مادر و پدری که فامیلشون استنفورد بوده تأسیس کردن توی سال 1800 اینجا نوشته 1891 اگه اینجا ببینید خودت که لباسشون می نویسه. و یکی بوده این دانشگاه رو به خاطر پسرشون تأسیس کردن. پسرشون یکی بوده که خیلی اکامپلیش بوده، خیلی موفق بوده، تو سن کم 16 سالش بوده و به هر حال خانواده پولداری بودن. یکی از اولین ریل رود راهنای کالیفرنیا رو درست کردن و خیلی اون موقع اینجور افراد پول میخواستن، خیلی لاکچری بودن و یکی از سرشناسترین آدما بودن. حتی پدرشون توی همون کارهای دولتی ها اینای آدم مهمی بوده توی سیاست و یه مامان خیلی قوی هم داشته که خیلی خانم مثلا همون شیرزنی که میگن در واقع بوده و خیلی کارهای مهمی هم مامانش میکرده. این پسر دامسک دانشگاه هاروارد قبول میشه، ولی قبل از اینکه اصلا دانشگاه بره و هیچی، یک مریضی اون موقع براش ناعلاج بوده، اسمش هم نمیدونم، تایفون اینا، مثلا بگین حسبه میگیره، حالا فارسیش هم نمیدونم، شاید هم درست بگم، و فوت میکنه. وقتی که فوت کرد، مامان و باباش میرن توی دانشگاه هاروارد و میگن که ما حاضریم یه مقدار پول بدیم و یک قسمتی از دانشگاه یا مثلا یه ساختمانش رو به نام پسرمون ثبت کنیم. بعد میگن که مثلا پسرتون رو درست نمیشناسیم، نیامده اینجا، هیچ کار است، آدم مهمی نیست، چرا باید ما همچین کاری بکنیم؟ و هاروارد ریجکت میکنه همچین نظر و همچین لطفی از طرف اون پدر و مادری که داغ دیدن الان. و این پسر رو فقط داشتن. فکر کنم مادره در سن بالاتر این پسر به دنیا اومده و دیگه تنها امیدشون بوده و تنها کسی بوده که خیلی روش مانور دادن، خیلی روی بزرگ شدنش ددیکیت بودن، کارهای مهمی براش کردن. و اسم پسرشون چی بوده؟ لیلند استنفورد جونیور. لیلند اسم پدرش بوده، بعد جونیور اومده یعنی بچه دوم. بعضی موقع پدر و پسر اسم همن ولی پسر اسمش میشه جونیور، یعنی بچه اسم همون اسم ولی دومی. و مثلا داریوش اول، داریوش دوم، یه همچین حالتی تقریبا داره و اسمش لیلند بوده دیگه. به هر حال لیلند جونیور. و این پسر دیگه 16-17 سالگی، نمیدونم چند سالگی دقیقا، فوت میکنه و اینا میگن خب ما که تو کالیفرنیا یه زمین خیلی بزرگی داریم، یه رنچ بوده خیلی بزرگ بوده و اون موقع این قسمت ها اصلا مهم نبوده زیاد، محله رنچ و محله کشت و کار و اینا بوده، ولی یه زمان خیلی بزرگی داشتن
ولی اصلا مهم نبوده این قسمت. و گفتن خب چیکار کنیم؟ خودمون میریم دانشگاه، خودمون رو به اسم پسرمون میزنیم و به نام اون و به بزرگ داشته اون. در واقع وقتی میان اینجا دیگه این دانشگاه شروع میکنن و میزنن و خیلی روش کار میکنن، خیلی پول صرفش میکنن. یه دانشگاه پرایوت یعنی خصوصی، و این دانشگاه رو که دیگه میزنن چندین سال حالا ساختنش طول میکشه. خیلی این مادر، حالا پدره بعدن فوت میکنه، این مادره خیلی روی سوپرویژن و نظارت اینجا رو خیلی بر عهده داشته، همیشه مواظب بوده چی درست بشه چی نشه و خیلی مواظب بوده خلاصه که به بهترین نحو. حتی مثلا سنگایی که می آوردن یه سنگای خیلی خاصی بوده از یه کشور دیگه، مثلا از مصر و اینا، نمیدونم دقیقاً، می آوردن و این سنگا رو می آوردن و با این سنگا اصلا خیلی ساختمونا ساخته شده. سنگایی که هنوز مثلا تخت جمشید خیلی قوا دارن و خیلی خاصن که اصلا این سنگا پیدا نمیشه یه جورایی، و اصلا خیلی خوشگل همه چی درست میکنه. و این مادره خیلی هم به دین مسیحیت عقیده داشته و علاقه داشته و یکی از قشنگترین چرچ ها و کلیساهای مسیحیت رو اینجا میسازن که واقعا خوشگله. یکی از زیباترین جاهاییه که شاید آدم بره توش. بسیار زیبا، همه پنجره هاش قشنگ، ساختمون اصلا یه چیز خارق العاده ایه. و نه تنها یه دانشگاه عالی میسازه، بلکه تمام ریزکاریاش هم این مادر مواظب بوده و تا ثانیه آخر زندگیش تمام هم و غمش پرفکت شدن این دانشگاه بوده و هی اضافه کردنش و هی آیدیای جدید دادن و کلن خیلی این کارا رو میکردن. و یه قبرستون کوچولو خیلی جالب داره که حالت مثلا 2 شیری که فرعونیان، واقعا هم شبیه زمانه قدیم مصریه. بیرون این قبرستون یه اتاق بسته شده است و پدر و مادر و پسر ستایی اینجا خاک هستن، ولی هیچکی اجازه ورود نداره، این در قفله و فقط خانواده استنفورد که بعد از اون به هر حال مثلا آشناشون بودن و بعد بچهشون که نبودن، به هر حال ارث بهشون رسیده و دیگه مالشون شده اونجا، فقط اونا کلید اینجا رو دارن و میتونن واردش بشن، ولی بیرونش خیلی قشنگه. کلا نقطه به نقطه این دانشگاه بسیار زیباست، بسیار فضا داره. من خودم با دوچرخه که همیشه این ور اون ور میرم، هنوز که هنوزه خیلی جا هست که هنوز دارم اکتشاف میکنم و هی میگم چرا این تمومی نداره این دانشگاه و این فضا. و همه جاشو خیلی مواظبن، حتی ساختمانهای جدید و خیلی همیشه با قانون سعی میکنن با معماری مثلا خاصی درست کنن و ساختمان قدیم ها هنوز دارن خیلی درست مینتینشون میکنن و نگهداریشون میکنن. خیلی هنوز خرج اونو ساختمونا میکنن که خوب نگهداری بشه و زنده بمونن. کلاس ها هنوز توشون انجام میشه و خلاصه بهترین و قشنگترین کمپس دنیاست دیگه به نظر من. و اصلا توش که میری یه حسی که تو این دنیا نیست پیدا میکنی. من هر روز که مثلا سر کار میرم، البته بعضی روز از خونه کار میکنم، روزایی که سر کار میرم توی آفیس، همیشه این کمپس که واردش میشم حالم خوب میشه. اصلا دوست دارم همه جا رو نگاه کنم. بعضی موقعا که مثلا بریک هم میشه میرم جای جدید رو ببینم. همش تو کمپس دارم میچرخم، هی آدما رو نگاه میکنم که مثلا چه جور آدمای اینجا هستن و همیشه لذت میبرم. و همیشه جاییه که مثلا میگم که من اگه یه جا دیگه برم کار کنم، این کمپس دیگه نبینم، این محیط دانشگاهی خوشگل دیگه نبینم، خیلی سختم میشه. و الان اینجا جزو دانشگاه پرایوته و معنیش اینه که بسیار پول هزینه دانشگاهش بالاست. فقط آدمایی که مثلا
پدر مادرایی که خیلی بیشتر سطح پول یا درآمدشون بالاست میتونن بچه هاشون رو بفرستن اینجور جاها. برای همین خیلی آدمای سفید و آمریکایی بیشتر وارد میشن ولی دارن جدیدن سعی میکنن که دیورسیتی و تنوع رو بالا ببرن و مثلا اپورتونیتی و اجازه به افرادی که مثلا کمتر پول دارن، قشر پایین جامعه حساب بشن ولی اون استعداد درسی و کاری رو دارن نشون میدن و یک اتنیسیتی و نسل دیگه ای باشن که غیر سفید، سعی میکنن اینجوری بیشتر بیارن. البته ایژین و آسیا شرقی هم خیلی هستن، مثلا سیاه پوست یا افریکن امریکن که میشه و دیگه چی، مثلا سرخ پوستای نیتیو آمریکایی، پاسیفیک آیلندر، اینجور چیزا رو دارن سعی میکنن بیشتر پذیرش بگیرن و بهشون این اجازه رو بدن که اینجا درس بخونن و فقط یه حالت پارتی بازی فقط برای قشر سفید و پولدار نباشه. البته اونایی هم که میان سفید و پولدار با پارتی نمیان، واقعا قدرتشو دارن، واقعا نخبن و واقعا معدلشون بالا بوده و اینجوری. حالا اونایی که وارد اینجا میشن معمولا دو حالت داره، یا مستقیم از دبیرستان وارد لیسانس میشن یا از کامیونیتی کالج مثلا 2 ساله. بیشتر کامیونیتی کالج ها وارد بشن خیلی کمتر همچین چیزی دیده میشه چون خیلی سخت تره، ولی از اونایی که از دبیرستان وارد میشن حتما باید یک معدل GPA بهش میگن بالا داشته باشن، از معدل کل به 4.0 4 و مثلا 3.9 و اینا دیگه باید باشن، A+ باشن معدل دبیرستانشون. و یه امتحان SAT هم دارن که اون مثل کنکور ایران میمونه تقریبا، که اینا ببخشید اونایی که دبیرستان تموم کردن اینا امتحان رو میدن و درس‌های مختلف داره، مثلا ریاضی، فیزیک و شیمی داره. مثلا من خودم ندادم نمیدونم، ولی بعد این امتحانم نمره‌های بالایی بیارن. ببخشید که آب بخورم. اوکی. بعد به علاوه نمرات خوب باید حتما کارهای extracurricular activity، یعنی کارهای اضافه در کنار درس هم داشته باشن. مثلا موسیقی برن، موسیقی هم نه موسیقی معمولی، موسیقی که در سطح بتهوون و باخ بزنن، پیانو یا ویولون یا هر چیز دیگه ای. موسیقی ها باید در سطح ارکستری یاد بلد باشن، تقریبا موسیقی معمولی اینجوری نمیشه. یا مثلا ورزش خیلی قوی باشن، اونایی باشن که تیمای قوی بودن، بعضی ها اسکالرشیپ و بورسیه ورزشی میگیرن. اونایی که خیلی قویان، بدنا عالیه، اصلا همچین بدنایی ندیدی میان اینجا اسکالرشیپ تحصیلی میگیرن، دختر و پسر یا به هر حال جنسای دیگه. و این خیلی باید در کنار درست اثبات کنی که من یک آدمیم که همه چیز دیدم و تنوع دیدم و خیلی اکامپلیشتم توی هم کارم، هم تحصیلم، هم علایقم و پیشرفت هام و هدف دارم، هدفمندی داشتم همه عمرم، بلدم چجوری برنامه ریزی کنم، بلدم چجوری وقتی وارد این دانشگاه میشم با رقابت شدیدی که داره همه اکامپلیشت و همه در سطح بالان باهاشون رقابت کنم و این اثبات رو باید نشون بدن. به علاوه این یه اپلیکیشن خیلی سختم داره که توش اسی می نویسن، انشا می نویسن که مثلا یه سوال مثلا میگه که یه سوال مثلا شخصیتی بیشتر دوست دارن میپرسن، سوال عجیب غریب، مثلا میپرسن که یه روزی برام بگو که خیلی دوست داشتی، توصیف کن.
یا یه روزی در آینده که خیلی دوست داری برات بیاد و توصیف کن. اینجوری که شخصیت طرف رو بفهمن. مثلا طرف توضیح میده که من یه روزی دوست دارم مثلا رئیس جمهور بشم، مثلا برم این کارو کنم اون کارو کنم، خیلی آدم باحالی بشم و این روز خیلی روز خوبی خواهد بود. مثلا میگم، نمیدونم حالا دقیقاً سوالات چیه و چی میشه، ولی میدونم یه انشای همچین حالتی داره. به علاوه اپلیکیشن دوباره رفرنس داره. حالا من دقیقاً خودم این مراحل نرفتم ولی کلا میدونم رفرنس هم یعنی این که یه سری ضامنت بشن که مثلا بگن آره این طرف من قبولش دارم، خیلی واقعا این مثلا معلمت بیاد بگه که خیلی واقعا درسش خوبه، این کارا رو کرده، این کارا اضافه رو تو درس من کرده، این کارای گروهی کرده و کار گروهی خیلی مهمه که نشون بدی فقط اینتروورت و درونگرا نیستی و میتونی با دنیای بیرون و افراد دیگه هم ارتباط بگیری و بتونی تو گروه کار کنی، چون کارهای گروهی خیلی مهمه و در دنیا با گروه کار کردن، تیم کار کردن، پروژه ها همه تیمیه و خیلی کارا تیمی انجام میشه. حتی کار شخصی که مثلا با کامپیوترم میگیری خودت تنها انجام میدی، تش ربطی به گروه داره، با یه پروژه تیم پروژه‌ای انجام میدی و بیشتر اوقات خیلی دوست دارن اون رفتارهای گروهی طرفو ببینن که میتونه با گروه کنار بیاد. مهارت‌های interpersonal skills بهش میگن، یعنی ارتباط برقرار کردن، نمیدونم دقیقاً ایناش باید خوب باشه و نشون بده و اون کسی که براش نامه مینویسه مثلا این خصوصیت طرفا که شناخته، حتما باید طرف خوب بشناسدش تا براش بنویسه. به این راحتی هم از هر کسی نمیتونی بپرسی و طرف باید واقعا بشناسدت و اخلاق تو، رفتار تو، کردار تو تضمین کنه. معمولا 3 تا رفرنس میخوان، همین نامه میخوان از هر کسی. میتونه طرف اینترنشیپ رفته باشه. اینترنشیپ هم میشه کارآموزی. خیلی ها هستن تو همون دوره دبیرستان یا کارای والنتیر میکنن، کارای که وقتشون آزاد بدون پول وقف کنن و یه کاری انجام بدن و کمکی بکنن. یا اینترنشیپ مثلا کارآموزی یا پولی یا غیر پولی میرن، مثلا برای یک کمپانی ممکنه کار کنن. حتی بعضی موقع حتی کمپانی‌های بزرگ تکنولوژی مثلا بگید آمازون یا گوگل برای حتی های اسکول استودنت ها پوزیشن دارن و اوپنینگ دارن. حتی ناسا که اینا دوباره اپلیکیشن های خیلی سخت دارن که اینا بیان براشون مثلا کار کنن و یاد بگیرن و یه سری پیشرفت ها هم شخصی باشه هم برای خود اون کمپانی به نفعش باشه که از این نسل جدید جوان یه سری چیزها رو استفاده کنه. خیلی ها هستن اینجوری که حتی توی دبیرستان کارآموزی ناسا میرن و کارهای خیلی بزرگ میکنن. بعضی میرن تو کاخ سفید برای مثلا یه پروگرام هست که های اسکول استودنت های دبیرستانی اصلا میرن و برای یه تیمی دارن، برای از کل کشور جمع میکنن و برای پرزیدنت و رئیس جمهور اون تیم بچه ها کار میکنن و یاد میگیرن. خلاصه حالا دارم میگم که این دانشگاه خیلی سختگیره. هر دانشگاه پرایوتی که خیلی اسم در کرده، برای چی اسم در کرده؟ برای اینکه سختگیره، برای اینکه سلکشنش و انتخابش خیلی بهترین ها را گلچین میکنه و میکشه و اونایی که واقعا استعدادشون رو نشون دادن، واقعا تلاششون رو کردن، واقعا هدف گذاری بلد بودن، مهارت ها رو از بچگی یاد گرفتن، خیلی مامان بابا خرج این بچه کردن، کلاسای اضافه گذاشتن، از همون بچگی مثلا بردنش تنیس کلاس گذاشتن، پیانو کلاس گذاشتن و این بچه رو مادر پدرم خیلی پرورش دادن. نه تنها خود بچه خودش رو پرورش داده و بیشتر از هم سنها و هم کلاسی خودش رو نشون داده، بلکه این پدر و مادر هم خیلی دخیل بودن حتما. و معمولا پدر مادرهای سطح بالا و سطح فرهنگ بالا و سطح درآمد بالا بچه هایی که وارد استنفورد میشن و میتونن پرورش بدن. خیلی کمتر، مثلا درصد کمتری پیدا میشه که مامان و بابا و پدر و مادر سطح پایین تری داشت. خانواده، حالا میتونه خانواده مادر پدر هم باشه، حالا
ما فقط یه مدل خانواده را نمیگیم اینجا. و اون بچه کلا میتونه از یه خانواده کاملا اونجوری هم نباشه و خودش به اونجا خودش رسونده باشه و این رو توی اپلیکیشن و توی رزومش نشون بده که آره من خودم تونستم این سختی‌ها رو کنار بذارم، این مشکلات رو داشتم. تو اون انشایی که مینویسه مثلا مینویسه که مثلا من یه جای بد بزرگ شدم، مثلا دور و برم معتاد بوده، ایوله بوده، ولی فهمیدم که مسیر درست چیه، اونو انتخاب کردم و الان مثلا این کارا رو کردم و به اینجا رسیدم و پس من پتانسیل و استعدادشو دارم میرسونم. حالا چی میشه بعد این بچه‌ها که وارد میشن؟ خب خیلی همشون سطح بالا و سطح علمی بالا، سطح موفقیت بالا و خیلی رقابت بالاست، خیلی سنگینه و خیلی از این بچه‌ها به یک مشکلی ایجاد میشه بینشون، بهشون میگن imposter syndrome که خودشونو خیلی باحال نمیبینن، چون وقتی مثلا یه جا میری همه باحالن چجوری خودتو باحال دیگه میتونی ببینی؟ شاید تو اون دبیرستانی که بودی میتونستی خودتو باحال ببینی، همه عین هم عالی نبودن، ولی اینجا که میای دیگه همه عالی میشن. حالا من خودم استودنت نبودم ولی از زبانای خب بچهای اینجا گشتم و شنیدم، میدونم که این ایمپاستر سیندروم یه موضوع خیلی مهمیه و یعنی این که یه مشکلی که خودتو همیشه کمتر از اون چیزی که هستی میبینی، قدر خودتو نمیدونی، باحالی خودتو نمیفهمی. و یکی از دوستای من که مثلا دانشگاهش اینجا بوده و چی میگن لیسانس و فوق لیسانسش اینجا بوده، استنفورد بوده، خودش اصلا من کاملا واضح میبینم این ایمپاستر سیندروم توش، هنوزم داره، هنوزم نمیفهمه چقدر باحاله و چه کاری باحالی کرده. معدلش داشتم من رزومش رو باش کمک میکردم، معدلش بود 3.88 یا همچین چیزی، یعنی دیگه خیلی معدل بالایی بود. بعد توی دانشگاه دیگه که غیر استنفوردن، دانشگاه معمولی دیگه 3.6 به بالا یه همچین چیزی، فکر کنم 3.6 مثلا میگن 3.6 تا 3.8 آنر بهش میگن و مثلا میگن که مثلا مدال برنز میبره. حالا نمیدونم ترجمه فارسی نداریم توضیحشو درست بدم، مثلا میگن که این مدال برنز برده کسی با این معدل کل، معدل 4 سال کلش. بعد 3.8 تا 3.9 مثلا مدال نقره میبرن، 3.9 تا 4 مدال طلا میبرن و خیلی این مهمه و همه جا ثبت میشه و توی کارشون مینویسن و اینا، این معدل خیلی غیرشو میان در واقع. و این مثلا شده بود 3.88 همچین چیزی. بعد من داشتم رزومه کمک میکردم، گفتم که خب چرا آنر تو ننوشتی که مثلا کوملاد قبول مثلا انتخابت کردن، مثلا مدال نقره بردی، شاید هم طلا مثلا. بعد گفت که ما تو استنفورد همچین چیزی نداریم و چون که همه عالیان اصلا مشکل های جی پی ای ما داریم، یعنی معضل های جی پی ای، معدل بسیار بالا داریم، همه معدل بالان و برای همین کسی از کسی متفاوت نمیشه که مثلا دانشگاه دیگه خب مثلا بگیر 10% اون معدل بالایی رو آوردن، برای همین دیستینکت و متفاوت و قابل ستایش میشن. ببخشید. ولی اینجا همه مثلا از 100% 99% شدن عالی و برای همین پس همچین ریکگنیشن و همچین تشویق دیگه وجود نداره. و خیلی برام جالب بود که واو چقدر واقعا اون رقابت عجیب غریبه اینجا برای دانشجو. واقعا یه سری از بس همه خوبن دیگه خودشونو خوب نمیبینن، خودشونو باحال نمیبینن، خودشونو سطح معمولی اون وقت میبینن در بین خوبها، در بین باحالها و یه جورایی اعتماد به نفسشون هم کم میشه بعضیا. و
آره بعد گفتم که خب پس چجوری مثلا خب همه عالین چجوری میفهمی کی خیلی باحال تره. گفت که مثلا آنر تیزیس داریم، مثلا تحقیق آخر سال میکنه کسی یه تحقیقی میکنه، یه انتشاری میده تو رشتهش یا هر چیزی و اون موقع مثلا به طرف ستایش میشه و بهشون تقدیر میشه و اونجوریه. یعنی کسی که تازه باحال بوده خیلی باحال باشه تقدیر میشه ازش و اسمش ثبت میشه به عنوان یه بچه‌ای که از بقیه باحالتر بوده، از بقیه باحال‌ها باحالتر بوده. و یه جوری هم باحاله هم خیلی ترسناکه که تو این دانشگاه آدم باشه وقتی همه عالیان، عالیگیش دیده نمیشه دیگه، مثلا تقدیری ازش نشده با همچین جی پی ای، ولی اگه هر دانشگاه دیگه بود رو سر میبردنش و میگفتن عجب مخیه و عجب بچه باحالی داریم و همه جا اسمش ثبت میشده، همه جا مدالش رو به گردن مینداختن و این چیزا. آره بعد خلاصه توی استنفورد حالا من چون کار میکنم، من حالا اینا رو که توضیح دادم بیشتر راجع به دانشجوها بود، چیزایی که فهمیدم و میدونم. نمی‌دونستم اینقدر طولانی میشه چون خیلی موضوع بحث باحالیه. میتونم توی قسمت بعدی راجع به شغلم و آدمایی که دیدم اینجا چجورین، چه حالین حرف بزنم. و حالا چند تا کتابم من گرفتم خیلی جالبن. اینا کتابای قدیمی استنفوردن. مثلا این هست، اسمش هست استنفورد کواد 1963. بعد اینا دیگه همه مثلا میگه که کلاس آف 1963 اینا آدمایی بودن که اینجا قبول شدن، ریکگنیشنشون شده. بعد یه سری خاطرات و مثلا مسابقات ورزشی که بوده اون موقع رو نشون داده، مسابقات فوتبال آمریکایی اینجا خیلی مهمه، اونا رو نشون داده، گفته چه اتفاقایی افتاده، کیا تو تیم بودن، مثلا تیم بسکتبالشون هست ببینید. بعد مثلا میگه اون سال این اتفاق افتاد، این هم وقت آخر سال همون سال در می اومده. و آدمای خیلی کمی هم اینجا قبول میشن و همون چند تایی هم که قبول میشن کلی کار میکنن و کلی مسابقات میرن و کلی مدال میارن. اون وقت خب اینقدر این چیزا باحاله، خب یک کتاب کلوف نیا کنید چقدرم کتابش. اینا مثلا آخر سال از همه آدمای باحالی که اینجا هستن در میارن و به خود آدما میفرستن. یعنی اون سالی که این آدما در اومدن گریجویت شدن، اون وقت اینا رو میفرستادن در خونهشون مثلا به عنوان خاطره و مثلا خاطرات خوب که یادشون بمونه و یه حالت تقدیری ازشون بشه. سالهای سال بگن ما تو استنفورد بودیم، مثلا اینجا عکسمون هست، این کارا رو کردیم. استنفورد افتخار کنه برای خودش، ترک رکورد خودش و بگه نگاه کنین ما چه بچهای باحالی پرورش دادیم، چه کاری کردن و یه جوری مثلا هیستوری و تاریخ بمونه. حالا من از کجا اینا رو پیدا کردم؟ چند تا دیگه هم هستن، من بیارم اینا رو. این استنفورد کواد 1941، حتی 20 سال قبل تر از اون یکی. این یکی خیلی حتی قدیمی تره، واسه عکس باحالش رو بیارم. مثلا اینجا آدم ها با لباس قدیمی وایسادن در یه کلاس هاشون حتما. اینا لیست گریجویت ها، نیا کنید چقدر شکل قدیمیه. هم خانومن، نمیدونم چرا چه رشته‌ای بوده همه خانوم بودن، چرا همشون خانومن. ولی آفرین، هرچی میبینم خانومن. اون موقع هم هست که خانوما بیشتر میومدن تو این دانشگاه. چه جالب.
این ورش هم پر خانومه. خیلی باحاله. به این موضوع دقت نکردم. این هم پسراشون گریجویت شدن. اوکی، منم دیگه اون یکی که دارم چیه؟ این حتی قدیمی تره، اصلا یادم نبود. کوات 1926. این حتی قدیمی تر از همه اوناست. اوکی، let's see. بعد این درختای گنده یک از علامت‌های استنفورد هست که اینجا هم علامتش هست. این درخت بزرگ، درخت ردوود ایناست فکر کنم. اوکی، let's see. آخه این خیلی قدیمیه. عکساشو نمیدونم میبینید یا نه. let's see. آخه گریجویتاش چه بچه بودن. چه شکلشون قدیمیه. این قشنگ نزدیک 100 سال پیشه. پس الان 2024، این 1926. واو. اوکی، اینم عکساشون. اینا استفان، یعنی آدمایی که اینجا کار میکردن اون موقع. حتی قدردانی میکردن از اونایی که اینجا کار میکردن، چون کم هم بودن. آخه شکلشونه. اوکی، چه باحال. نه هست. آره دیگه. بعد اینا رو من چجوری پیدا کردم؟ یه چیزی هست به نام ایبی توی آمریکا. اینا رو خب فرستادن در خونه اونایی که واقعا گریجویت شدن اون سال. حالا مثلا این مثلا مال پدر بزرگش بوده، طرف فوت کرده. خب بعد گذاشتن، گفتن که خب میذاریمش یکی بخره، یا مثلا طلا به یکی نمیخواسته دیگه، نیاز نداشته، وقت میذاره میفروشه توی این ایبی. و من از طریق اونا خریدم اینا رو، چون خیلی چیزای باحال قدیمی خاصی هم منم که عاشق استنفوردم، پس اینا رو خیلی دوست دارم. آره دیگه، این قصه ای بود از این که اصلا دانشگاه استنفورد چجوری به وجود اومده، چرا اینقدر خاصه و چجوری آدم رو انتخاب میکنه. و این آدم ها همینجوری که دیدید چه آدمای باحالی هستن و معمولا اینا خیلی آدمای مهمی بعدن میشن. حتی اسمشون هم، من حتی یه سری اینا رو سرچ کردم، اسمشون رو قشنگ میاد، رزومه کاریشون چه کارهای باحالی بعد از استنفورد کردن. مثلا رفتن نمیدونم وت شدن، دکتر شدن، این کار کردن، رفتن توی وایت هاوس مثلا یه کاری رئیس جمهور شدن. و همه بیشتر اینایی که گریجویت میشن بعدن یه شغل خیلی باحال، سطح باحال، کمک کن به جامعه و تغییر دهنده پیدا میکنن و انجام میدن. چون خیلی از اینا بهشون استعداد اختراع و یافتن نظرها و ایده‌های جدید مهارتش بهشون داده شده و خیلی از اینا دوست دارن که تغییرات ایجاد کنن با این مهارتی که دارن، با این استعدادهایی که دارن و توشون شکوفا شده، و برای همین خیلی تغییرات اصلا میدن، خیلی سیستم‌های جدید ایجاد میکنن و خیلی کمک میکنن به جامعه و پیشرفتش. پس این آدمایی که گریجویت میشن فقط استنفورد زیر رزومهشون نمیره، معمولا به خاطر استنفورد و این افتخاری که دارن خیلی کارهای دیگه هم در عمرشون میتونن انجام بدن و معمولا انجام میدن. خلاص امیدوارم براتون جالب بوده باشه فعلا. حالا قسمت بعدی میرم راجع به آدمایی که من باشون کار میکنم و راجع به شغلم در استنفورد و چه چیزایی دیدم و چه چیزاییشو دوست دارم، چه تفاوتهایی داره نسبت به کارهای دیگه هم براتون توضیح میدم. فعلا خدافظ.